چی؟ ببینم چی شده. مگه وسایلمو مفت اونجا گذاشتم، پول پیش دادم دیگه. هوی آقا، منم نیازی ندارم اونجا بیام. من خونه خودم برگشتم. نفهمم به وسایلم دست زدی، فهمیدی؟ هیچ وسیله‌ای نباید جا به جا بشه. مرتکه احمق. شوهر خاله شما بشینید. به من میگفتید بیام، شما چرا زحمت کشیدید؟ ببین، تو فوراً برو اجاره اون اتاقتو پرداخت کن. این اجاره های ماهیانه رو اگه سر وقت نتونی پرداخت کنی روی هم انبار میشه. آره درست میگین، اما اجاره من روی هم انبار نمیشه. اون همشو از پول پیش کم میکنه. از پول پیش کم کنه پس چطور اونجا میمونی؟ من الان چه نیازی دارم اونجا بمونم؟